امروز با این همه جلسات قرآنی، با این همه جلسات توحیدی، زنهای ما، زن ملا، زن حاجی دم در ملا ایستاده تعویض میگیره که بچه دار بشه. این تعویض بازی ها برادرانم هر کس گفته تو حدیث نیست. در زمان پیغمبر نبوده، در زمان صحابه نبوده، در زمان تابعی نبوده، در زمان تبع تابعی هم نبوده. این تعویض بازی ها، این نانخورها، اینها فقط برای خوردن نانه، فقط برای جمع کردن پوله. چی پولی؟ پولی که فردا بیمیره همه میماند. چندین ساختمان بساز، در عمارت را بری بر آسمان، عاقبت زیر زمین گردی نهان. عاقبت موت. ما خودمون را برای موت آماده بکنیم برادر.